همونطور که میدونین تا به الان بیش از 7 تا کیک پایه بهتون آموزش دادم که هیچ کجای دنیا مثل کیک پایه که بهتون آموزش دادم نیست، چون کامل ترین و خوشبافت ترین و خوش طعم ترین رو بهتون آموزش دادم. انقدر تنوع بالاست که شما هر طعم از بافت کیکی بخواین و میتونین توی پلیلیست مدرسه قنادی پیدا کنید. که اگه بخوام براتون نام ببرم میشه کیک اسفنجی شکلاتی، کیک اسفنجی وانیلی، کیک موکا، کیک نسکافه، کیک رد ولوت، کیک شیفون شکلاتی و کیک شیفون وانیلی. دیدی کلی طعم و بافت مختلف رو بهت کامل یاد دادم. اما بازم کلی پیام ازتون گرفتم که خب اینا رو بهمون یاد دادی، دست درد نکنه، ولی میشه بهمون دونه بدونه یاد بدی که داخل هر قالب چقدر مواد بریزم. منم گفتم به چشم و قرار داخل این ویدیو به صورت جامع و کامل تمامی رسیپیایی که بهتون یاد دادم رو یه جدول کاملش رو براتون آماده کردم تا بهتون بگم از قالب به سایز 8 سانتی متر تا قالب سایز 25 سانتی متر هر کدوم چند تخم مرغ میخواد، چقدر آرد و شکر و مابقی چیزا رو میخواد که قرار داخل این ویدیو همه رو با هم بررسی کنیم. سلام، من پرکیک هستم، مدرس کیک و شیرینی. قرار داخل این ویدیو دونه بدونه تمامی آموزش‌ها رو بهتون بگم که هر قالب چقدر مواد اولیه میخواد، از سایز قالب 8 تا 25 تا دونه بدونه بهتون بگم. قطعا این ویدیو برای هر قنادی از واجباته و میدونم همتون منتظر همچین ویدیویی از من بودین، پس تا آخر ویدیو همراه هم باشین و قرار این ویدیو خیلی برات کاربردی باشه، پس دونه بدون از همش اسکرین شات بگیر تا گمشون نکنی. بزن بریم. فقط قبلش حتما صفحه ما رو سابسکرایب کنین و زنگوله پیج رو هم روشن کنین، چون قرار آموزش به شدت خفن مثل همین ویدیو براتون آپلود کنم. بریم که با هم دیگه مابقی ویدیو آموزشی رو ببینیم. خب اولین ویدیو که میخوایم بررسی کنیم کیک اسفنجی شکلاتی هست که این کیک ذره سفیدش با همه خیلی خوش بافت و سبک و نرم و لذیذه که اگه جدول رو نگاه کنیم براتون از قالب 8 سانتی متر گذاشتم تا قالب 25 سانتی متر، یعنی از یه تخم مرغ تا 8 تخم مرغ. خوبیش اینه که قرار اندازه آرد، شکر، پودر کاکائو، بیکینگ پودر و وانیل رو دقیق میدونین. حتما از این صفحه اسکرین شات داشته باشید. لینک آموزشی این کیک رو هم براتون این بالا میذارم، از این صفحه حتما اسکرین شات بگیرید و روی لینک هم آخر ویدیو ضربه بزنین و ویدیوش رو هم نگاه کنین و شروع کنید به درست کردنش. نکته‌ای که هستش این کیک پایه که دارم بهتون یاد میدم نیاز مرطوب شدن داره و به شدت برای کیک پایه‌ای که برای تولد درست میکنه خیلی مناسبه. زیاد برای کیک‌های یک کافی شاپ مناسب نیست، ولی به شدت چون کیک اسفنجی هستش به شدت برای کیک‌های تولد و کیک‌های قرار فیلینگ گذاری و خامه گذاری بشن خیلی عالی و مناسبه. اینو حتما درستش کنین. خب کیک بعدی که بهتون یاد داده بودم کیک اسفنجی وانیلی هستش که این کیک ذره سفیدش جدا از همه. این لیستش که براتون گذاشتم کامل ببینید. این کیک از قالب 8 سانتی متر باز بهتون آموزش دادم تا قالب 25 سانتی متر. دیگه هیچ مشکلی برای اینکه بدونی داخل چه قالب چند تخم و چقدر آرد و شکر بیکینگ پودر وانیل باید بریزی رو دیگه نداری. همه رو داخل این جدول برات گذاشتم، حتما اسکرین شات بگیر و لینک این آموزش رو هم براتون این بالا میذارم. از صفحه اسکرین شات داشته باشید و برید آموزش رو هم نگاه کنید و دونه بدونه هر سایز قالبی که خواستید رو میتونید برای خودتون درست کنید. بچه‌ها این کیک هم که بهتون آموزش دادم یک کیک اسفنجی است و نیاز هست که شما حتما مرطوبش کنید و برای کیکایی که قرار فیلینگ گذاری و خامه گذاری و این انجام بدین مناسبه. این حتما باید مرطوب بشه و با کرم میل بشه. برای کیکای عصرونه اصلا زیاد مناسب نیست، کیکایی که قرار کافی شاپ معمولی سرو بشه. پس حتما این کیکو برای کیکای تولدتون درست کنید. و اما کیک موکا که به شدت پرطرفداره و از این کیک برای هر مصرفی میتونید استفاده کنین که آخرش بهتون میگم. این کیک موکامون ذره سفیدش با هم هستش، خیلی خوش طعمه و قشنگ عطر و طعم نسکافه و شکلات رو خیلی زیاد حس می‌کنید که جدولش الان براتون میذارم. از این صفحه یه اسکرین شات داشته باشین. باز هم از قالب 10 سانتی متر تا قالب 27 سانتی متر رو دقیق بهتون گفتم. دیگه هیچ مشکلی ندارین که بخواید خودتون دونه بدونه همه رو حساب کنین. من براتون این زحمتش رو به دوش کشیدم و دونه بدونه همه رو براتون حساب کردم تا شما فقط ببینید تو چه سایز قالبی میخواید درست کنین، همون اندازه مواد رو بردارید رو برای خودتون پختش رو انجام بدید.
بچه‌ها این کیکی بهتون آموزش دادم خیلی خوش بافته، همونجوری که بهتون گفتم برای کیک‌های تولد مناسبه، برای کیک‌های برشی مناسبه، برای جار کیک‌ها، کیک‌های کافی شاپی و هر چیز که دوست دارین. و اگر دوست داشته باشین میتونین باز هم مرطوبش کنین، خیلی خوش‌طعم و مزه هستش. این کیک خیلی همه کار از وزرده چون که با هم گس خیلی بیشتر به کارتون میاد. و اما میرسیم به کیک بعدی که بهتون آموزش داده بودم، کیک نسکافه که خیلی پنبه‌ایه، خیلی خوش بافته و این کیک رو هم میتونین نسکافهش درست کنین و هم میتونین وانیلی درست کنین. فقط کافیه که اگه خواستین وانیلی درست کنین نسکافه داخل دستور رو حذف کنین. جدولش رو براتون الان گذاشتم، شما میتونین کامل نگاه کنین. باز هم از قالب 10 سانتی متر تا 27 سانتی متر رو کامل بهتون گفتم. با خیال راحت ببینید که توی چه سایز قالبی میخواید درست کنین، همون اندازه مواد رو بردارین و با خیال راحت این کار رو انجام بدین. باز هم بچه‌ها این کیک به تنهایی قابل خوردن هست، خیلی خوش بافت و لذیذه و هم میتونین برای کیک‌های تولد استفاده کنین و هم کیک‌های اسرون کافی شاپی و جزو اون کیک شیفونای سنگین نیستش که نتونید برای کیک‌های فیلینگ گذاری استفاده کنین. کاملا مناسبه، خیلی خوشمزه است، هم میتونین تنهایی میلش کنین و همینطور که فیلینگ گذاریش کنین. و اما مورد بعدی کیک به شدت خوش رنگ و جذاب رد ولوت که این کیک خوراک کیک‌های کافی شاپی رد ولوت هست. این کیک پایه خیلی خوشمزه و نیاز به باتری میلک نداره و آسون و خیلی خوب درست میشه. لیستش رو براتون اینجا میذارم، نگاه کنین. قشنگ براتون بازم قالب 10 سانتی متر تا قالب 23 سانتی متر همه رو گذاشتم. با دقت نگاه کنید. دیگه با این جدول شما خیالتون راحته که همه اندازه مواد رو دارید و نیاز نیست که خودتون دونه بدونه حساب کنید. حتما از این صفحه اسکرین شات بگیریم و باز هم لینکش رو این بالا براتون میذارم. روی لینک ضربه بزنید آخر ویدیو و هم آموزش رو ببینید و همینطور که اندازه تمام مواد رو در دسترس دارید. بچه‌ها این کیک رو شما میتونید یک کرم پنیر باش درست کنیم که ترکیب مساوی خامه قندی و پنیر ماسکارپونه، حالا هر پنیری هستش که خیلی خوشم باش فیلینگ گذاری می‌کنیم و برای کیک های کافی شاپیتون خیلی مناسبه. همینطور میتونیم از این کیک برای کیک تولد هم استفاده کنیم چون هم خیلی خوش بافت و نرمه و هم خوش رنگه. میتونیم برای کیک تولدتون هم استفاده کنیم و هر فیلینگ گذاری که دوست دارید لابلاش انجام بدین. مورد بعدی که توی پلیلیست مدرسه قنادی بهتون آموزش دادم کیک شیفون شکلاتی هستش که هم ما اسفندیجی بهتون آموزش دادیم، هم شیفونش رو که کاملا دستتون باز بشه برای هر مصرفی که خواستین به راحتی انتخاب کنید. اینجا هم براتون لیستش رو میذارم، کامل با دقت نگاه کنین و اسکرین شاتش رو داشته باشین و همچنین لینکش رو براتون میذارم، لینک ویدیوش رو. بعد از اینکه اسکرین شات گرفتین میتونین بزنین روی لینک و آموزشش رو هم نگاه کنین. بچه این کیک پایی هم که بهتون آموزش دادم باز هم خیلی خوش بافت و سبکه، از اون شیفونای سنگین نیستش که نتونین راحت فیلینگ گذاری کنین باهاش کار کنین. خیلی سبکه، هم میتونین باهاش کیک‌های تولدتون رو فیلینگ گذاری کنین، هم جار کیک، هم کیک‌های برشی باهاش درست کنین. هر کاری که دوست داشته باشین میتونین با این کیک انجام بدین. حتما از رسیپیش اسکرین شات داشته باشین و بعد هم روی ویدیوش بزنین و کامل آموزش رو هم نگاه کنید. و در نهایت هم آخرین ویدیویی که بهتون آموزش دادم، آخرین کیک شیفون وانیلی هست که این کیک هم همونجوری که دیده بودین ویدیوشو خیلی خوش بافت و لطیف بود و کاملا پنبه بودش به خاطر نوع بافت و رسیپی که داشتش. این ویدیو رو هم براتون جدول آموزشش رو میذارم، مواد اولیه‌اش رو از قالب 10 سانتی متر تا قالب 30 سانتی متر رو همه رو بهتون گفتم. با خیال راحت هر سایزی که خواستید و خودتون درست کنید، دیگه نیاز به محاسبه کردن ندارید. من همه رو دقیق بهتون آموزش دادم. این کیک هم باز برای مصرف‌های مثلا مثل کیک‌های خامه، فیلینگ گذاری کردنشون، جار کیک‌ها، کیک‌های برشی، هر چیز که نیاز داشته باشید میتونید از این رسیپی استفاده کنین. چون گفتم کیک‌های شیفونی که من بهتون آموزش دادم اصلا سنگین نیستن، مثل کیک‌های اسفنجی خیلی خوش بافت و سبک هستن. برای هر مصرفی دلتون میخواد میتونید استفاده کنین. خب امیدوارم که از این ویدیو استفاده کرده باشین. قطعا میدونم برای هر قنادی این ویدیو از واجباته که همتون به خاطر همین جدول ها کلی پول میدین بابت ثبت نام داخل این کلاس های کیک های پایه. پس حتما این ویدیو رو لایک کنین و صفحه ما رو هم سابسکرایب کنین چون قراره باز کلی ویدیوهای آموزشی خفن براتون بذارم که هیچ جایی نمیتونین مثلش رو پیدا کنین.